امشب در 24 تأکید دوباره رهبر جمهوری اسلامی بر تحمیل حجاب. با حجاب و مقید به پوشش اسلامی میتوانه در همه عرصه‌ها. خامنه‌ای با انتقاد از فرهنگ غربی خواهان همراهی رسانه‌ها در ترویج نگاه حکومتی به زن شد. بعد از تهدید پوتین به گسترش جنگ در اروپا، دبیرکل ناتو میگه تنها کسی در جهان که تونسته بنبست جنگ اوکراین رو بشکنه ترامپ بوده. جایزه $10 میلیون آمریکا برای شناسایی 2 هکر ایرانی، فاطمه صدیقیان کاشی و محمد باقر شیرینکار، متهم به حمله سایبری به زیرساخت‌های آمریکا. و در 27مین سالگرد قتل‌های زنجیره‌ای، کانون نویسندگان ایران میگه پروژه سرکوب آزادیخواهان همچنان ادامه داره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رهبر جمهوری اسلامی بعد از گذشت 1 هفته از افشای دستور محرمانش به دولت پزشکیان درباره حجاب اجباری، در یک سخنرانی در میان جمعی از زنان گفته در جمهوری اسلامی زنان با مردان حقوق برابر دارند و بیشتر مناصب حکومتی در دسترس زنانه. علی خامنه‌ای همینطور گفته الگوی زن ایرانی فاطمه زهرا به عنوان یک زن در خانه‌داری، شوهرداری و فرزندپروری و زن ایرانی در جهت اهداف او حرکت می‌کنه. خامنه‌ای با تاکید بر اصول اسلامی در حوزه‌های جنسیتی گفته مدیر و رئیس خانه زنان هستند. مدیریت خانه‌داری، مدیر خانه، رئیس خانه، مدیر خانه زنان و بانوان خانه. کمک شوهر به زحمات ناشی از عوارض فرزندآوری. عدم تحمیل کارهای خانه به زن. در خانه مهمترین حقی که بانوی خانه و زن خانه داره محبت. مهمترین نیازی که داره و مهمترین حقی که داره محبت. علی خامنه‌ای همینطور گفته رسانه‌های داخلی هنگام طرح موضوعاتی مثل حجاب، پوشش زنان و همکاری زن و مرد نباید دیدگاه‌های غربی رو بازتاب بدن. این اظهارات در حالی بیان شده که 155 نماینده مجلس خواستار برخورد قاطع با بی‌حجابی گسترده شدند، اما خامنه‌ای در سخنانش از دستور مستقیم برای سرکوب زنان خودداری کرد. میگن اگر چنانچه زن حجاب داشته باشه و این محدودیت‌ها رو برای خودش معین بکنه از پیشرفت باز میمانه. جمهوری اسلامی این منطق غلط رو باطل کرد، زیر پا له کرد. نشان داده شد که زن مسلمان و مقید، بانوی با حجاب و مقید به پوشش اسلامی میتوانه در همه عرصه‌ها پیشرفته تر از دیگران حرکت بکنه. شهلا شفیق، نویسنده و جامعه شناس از پاریس، به ما پیوسته. خانم شفیق ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. به نظر میرسه که روی زمین تا اندازه زیادی حکومت کنترل رو سر موضوع حجاب از دست داده. دست کم در نقاط پر ازدحام شهری در شهرهای کلان ایران مثل اصفهان و تهران تصاویری که داره میاد مؤید همین هست که آن چیزی که حکومت میخواد با آن چیزی که زنان در خیابان میپوشند کاملا دو دنیای موازی است. آیا فکر میکنید این تلاشایی که الان از سمت رهبر جمهوری اسلامی و دستگاه‌های دیگر داریم میشنویم میتونه دوباره شرایط رو باز برگردونه به قبل از موقع مثلا کشته شدن مهسا امینی؟ سلام آقای فرهزاد، خیلی ممنونم که این وقت یعنی در واقع میتونیم در مورد این موضوع به این مهمی صحبت کنیم. این یک نمایش بسیار مسخره‌ای بود که موقع تماشا کردنش من نمیتونستم واقعا از تمسخر ولی در این حال از قصه جلوگیری کنم، چون هم خنده‌دار هم گریه‌دار در واقع. به چه دلیل؟ حالا به دلیل اینکه شما یک جامعه‌ای رو دارین که این حاکمان رو در رو کرده با
پوچی این الگویی که امروز داره دوباره مطرح میکنن. این عین اون نمایشیه که اینا با مسئله ایران کردن، حالا اونجا برمیگشتن به نمادهایی که ظاهرا میخواستن نزدیک بشن به مردم، حالا اینجوری کاملا از مردم دارن دوباره فاصله میگیرن، برای که درست همون کلیشه هایی رو که زنا تو خونه رئیسن ولی تو بیرون تو سرشون میزنیم و هرچی این در واقع برای اون چه که میپوشن تصمیم میگیریم، برای داخل سرشون برای روی سرشون و اون چه که در سرشون میگذره تصمیم میگیریم و بعد میگیم اونا رئیسن. یعنی حرفایی که اساساً دیگه کسی پشیزی براش ارزش قائل نیست ولی اونا تکرار میکنن و دلیلش هم به نظر من یه چیز خیلی روشنه. بعد از انقلاب زن زندگی آزادی خب به عقب نشینی وادار شدن، اما به هیچ عنوان نمیتونن عقب نشینی رو تثبیت بکنن به دلیل اینکه حجاب پرچم ایدئولوژیکه. حجاب فقط مربوط به زنان نیست، یک پرچم برای یک نظام و اگر زمانی اونا بخوان بیان این پرچم رو زمین بذارن یعنی این نظام در واقع قبول کرده که فرو ریخته و این یه چیزیست که نمیتونن بپذیرن و همین دلیل هم ما شاهد این تناقضات و مسخره هستیم. حالا من میشنیدم تو تحلیل‌ها که میگن ایشان یک قدم عقب نشسته به خاطر اینکه دیگه صحبت نکرده که ما میزنیم و میکوبیم و اینا. خب چجوری میتونسته این صحبت رو بکنه آقای فرهزاد وقتی که در سراسر ایران اونجایی که حداقل تو شهرهای بزرگ خب این به جایی نرسیده و در واقع خب خودشون هم توی دوره‌ای سعی کردن این فضا رو باز کنن، خب مردم هی جلوتر رفتن. خب طبیعیه که نمیتونن اون کارو بکنن، نه اینکه عقب نشینی، اونا در هر حال در یک بنبستن. من اسم این رو عقب نشینی نمیذارم و فکر میکنم یک بنبست کامله و طبعا در این بنبست اونا هرگز نمیتونن به قبل از 1401 برگردن. خانم شفیق مشخصه که خب جامعه ایران یک دست نیست، یک درصدی که حالا سرش اختلاف وجود داره مشخصه که احتمالاً الان در اقلیت هستن ولی خب با حجاب اجباری با نظام جمهوری اسلامی موافقن و خامنه‌ای اتفاقا به همون افراد نیاز داره. چقدر فکر میکنید که ممکن اتفاقا دیفکتو پشت صحنه پذیرفتن که خیلی خب ما کنترل و سر موضوع حجاب ممکن از دست داده باشیم اما حداقل در لفاظی هامون همچنان بهش ادامه بدیم که حداقل این حامیانمون رو از دست ندیم؟ ببینید از ابتدای حکومت جمهوری اسلامی اگر که چون برای که از حوزه‌های کاری من این موضوع بوده میتونم خیلی خلاصه بهتون بگم که تمام استدلال‌های نخنمایی که الان آقای خامنه‌ای مطرح کرد از همون ابتدا با قوت و موفقیت بیشتر اینا مطرح شده. یعنی شما توجه کنید خانم زهرا رهنورد که امروز در حصر هستن ایشون قرار بوده که یکی از نمونه‌های این الگوی فاطمه هستی که آقای شریعتی اون موقع به عنوان ایدئولوگ انقلاب اسلامی مطرح کرد باشن. ایشون امروز در کجاست؟ در حصره. بقیه به اصطلاح حالا اگه برگردیم به اون جایی که بین صفوف خودشونه یعنی افراد در قدرت عروسی آقای شمخانی اخیراً خب با ما نشون داد که در درون خودشون چه خبره. خب این اخبارم که پخش شده منتها من فکر میکنم که این یک سیلی هستش که اینا میخوان باشه همطوری این صورت خودشون رو سرخ نگه می‌دارن جلوی مردم. در واقع اون بخشی از هواداران خودشون هم یا کسانی که به همطوری که شما به درستی گفتید یک درصدی هستن که هنوز به این به اصطلاح حجاب رو به عنوان یک الگوی ایدئولوژیک قبول دارن و در واقع در این قدرت سهم دارن، رانتی ها هستن. حالا کاری نداریم که چون به خلوت میرون آن کار دیگر میکنن ولی بالاخره حداقل جلوی دوربین ها اینجوری هستن. بنابراین معلومه که اونها یک مصرف داخلی داره این بحثی که ایشون میکنه و یه مصرف بیرونی هم داره، یعنی برای کسانی که بیرون نگاه میکنن این بسیج این زنان چادرسیاه در واقع همین رو میخواد به رخ بکشه که ما یه بخشی از این جامعه با ما هستن. ولی خب من فکر میکنم که حتی در درون خود کسانی هم که قبلا بهشون یعنی در واقع توی صفوف اون چه که بهش میگیم حزب اللهیا خود اونها هم به این آگاهی رسیدن و خب ما میبینیم که کسانی که ازشون جدا شدن چجوری حرف میزنن، خود اجتماعاتشون رو میبینیم. الانم که خودتون بهتر میدونین دیگه هیچ چیزی در پرده نمیمونه چون فیلم هست نمیدونم خبر هست. من فکر میکنم که این یک نمایشه و این نمایش مصرف داخلی داره، برای بعضی از صفوف خودشون هست، اون امضاهای نماینده‌های مجلس یا غیره هست، ولی اینا عملاً کارکرد ایدئولوژیک قبلیشو از دست داده. فقط یه چیز پوشالیه، مثل یک
خودشون هم ببرای پوشالی هم. ولی خب دو تا سیستم اینجا خیلی خوب کار میکنه. من اینو شاید با این تموم کنم که شما در ایران برابری و حقوق زنان رو اینا فقط در عرصه سرکوب دادن. بله، زن و مرد در سرکوب کاملا یعنی در واقع زنها در زندان میرن، شکنجه میشن، اعدام میشن و خب اینا در این مورد برابری کامل برقراره. برای شهروندان هم که این دوتا سیستم خیلی خوب کار میکنه، هم امنیتی هم سرکوب. این دوتا تنها سیستمایی هستن که کامل کار میکنن. بقیه ورشکستگی آقای فرهزاد. بقیه ما برق رو میبینیم، آب رو میبینیم، مسائل اقتصادی رو میبینیم، محیط زیست رو میبینیم. ببینید موضوع زنان جدا نیست از مسئله کل حاکمیت، از مسئله کل جامعه و ما توی 1401 دیدیم که مردان و زنان دوش به دوش هم میگفتن زن زندگی آزادی. یعنی این به اصطلاح گفتاری که اونا دارن به عنوان رئیس خانواده محبت غیره، خب مردا تو خیابون، مردان جوان و غیر کمتر جوان آمدن و گفتن هیز تویی، هرزه تویی، اینو پسرا میگفتن و دختران جوان میگفتن زن آزاده منم. یعنی مردان هم به اینها مثل هیز و هرزه نگاه میکنن، چون در واقع حجاب چیزی جز برچسب هیزی به مرد زدن نیست. یعنی مردها رو هم در واقع به یه شکلی تبعیض و یک تصویر خیلی بدی رو بهشون میده. در نتیجه این حرفای ایشون راجع به محبت و اینا فقط خنده داره و در واقع تأسف آور که در زمانی که دنیا داره میره به یه سمتی که ما میبینیم که حالا در غرب، مثلا من خودم سالها در فرانسه زندگی میکنم اصلا اساسا نوع خشونتی که در ایران اعمال میشه و به اصطلاح فروپاشی که ما داریم حتی در عرصه روابط عاطفی و انسانی میبینیم بین زن و مرد، اساسا ما در اینجا باش اونجوری شاهد نیستیم. یعنی این ماجرای غرب ستیزی اینام در واقع میشه گفت که واقعا مضحکه. یعنی شما اگه سینمای ایران رو حتی نگاه کنین و فیلمایی که خودشون حتی اجازهش میدن، شما اینو به طور واضح میبینین که این یک گفتاریه که در هیچ عرصه‌ای صلاحیت، یعنی در واقع در هیچ عرصه‌ای واقعیت نداره. میشه گفت رویاهای حاکمان هست و کابوس مردمان. ممنونم از شما. شهلا شفیق، نویسنده و جامعه شناس از پاریس با ما. ممنون از شما. بعد از تهدید ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه به گسترش جنگ به اروپا، وزرای خارجه پیمان آتاتینک شمالی ناتو امروز در مقر این سازمان در بروکسل گرد هم اومدند. در جریان این نشست چند کشور عضو ناتو اعلام کردند که بیش از 1 میلیارد یورو سلاح آمریکایی برای اوکراین خریداری می‌کنند. اتحادیه اروپا هم جزئیات طرح استفاده از میلیاردها یورو از دارایی‌های مسدود شده روسیه به منظور تامین نیازهای مالی اوکراین رو در 2 سال آینده اعلام کرده. خبرنگارمون احمد صمدی از برلین با ما. احمد، چه می‌دونیم بیشتر در مورد این سرمایه‌گذاری‌های جدید در ناتو؟ فرداد، مسئله‌ای که الان وجود داره بعد از دیداری که بین نمایندگان ایالات متحده یعنی آقای ویتکاف و جرد کوشنر با ولادیمیر پوتین و همچنین دستیاران او برگزار شد، همچنان ارزیابی که وجود داره به ویژه از سوی سیاستمداران و کارشناسان این هستش که مشخص نیست که این جنگ به پایان خواهد رسید و صلح یا آتشبسی برقرار خواهد شد و بر همین اساس هم می‌بینیم که وزرای خارجه کشورهای عضو ناتو در بروکسل تصمیم گرفتن که کمک‌هاشون رو افزایش بدن، یعنی ارجاع میدن به صحبت‌هایی که مثلا آقای اوشاکوف داشته، دستیار آقای پوتین، که گفته نه به صلح نزدیک شدیم نه از اون دور شدیم، و یا مثلا سخنگوی کرملین که اظهارات مشابهی رو داشت. از طرف دیگه آقای مارک روته به عنوان دبیرکل ناتو هم همین موضوع رو مطرح میکنه و میگه که مشخص نیست که جنگ تموم خواهد شد و آلمانی‌ها که به عنوان بزرگترین تامین کننده اروپایی هستن برای اوکراین به لحاظ مالی و تسلیحات، اونها هم وزیر خارجش اعلام میکنه که در روسیه این تمایل وجود نداره که بخوان وارد گفتگوهای صلح بشن و این مبنای میشه برای اینکه خب تصمیم بگیرن که مجددا کمک‌های مالی رو افزایش بدن. به نظر میاد که تصمیم گرفتن در 1 سال آینده چیزی در حدود 15 میلیارد یورو یا دلار حالا کمک بکنن برای تامین تجهیزات نظامی برای اوکراین که خب این رو کلیدش رو زدن، از نروژ گرفته تا آلمان و کانادا هر کدام مبالغی رو تعهد کردن که بدن. حالا این برای امسال بود، این ور سال هستش که چیز در حدود مثلا
1 میلیارد دلار هستش، ولی قرار هستش که این کمک‌ها تداوم داشته باشه و بر همین اساس هم یک طرحی رو خانم اورسولا فون در لاین ارائه میده که حالا این بار از در واقع دارایی‌های مسدود شده بانک مرکزی روسیه در بروکسل بخوان استفاده بکنن و چیزی در حدود تا سقف 210 میلیارد دلار بخوان که به اوکراین وام بدن که این رو الان بلژیکا باش بسیار مخالف هستن، برای اینکه خب میترسن که روسیه هم بخواد که اموال شهروندان اروپایی رو بخواد بلوکه بکنه. ولی در مجموع چند طرح دیگه هم هست، از جمله بدهکار کردن اروپا که آلمانی ها با اون مخالف هستن و یا پرداخت یک وام 90 میلیارد یورویی هستش که اون رو در واقع به اسم وام غرامت میذارن و اون موقع اوکراین زمانی میتونه این پول رو پرداخت بکنه که از روسیه بتونه که غرامت بگیره. در مجموع فعلا کشورهای اروپایی به موضوع آتش بس بدبین هستند و به نظر میاد که همچنان به دنبال تامین تسلیحات برای اوکراین و مقاومت در برابر روسیه هستند، مگر اینکه در عرصه سیاسی اتفاق دیگه رخ بده و مشاهده آتش بس باشیم که اون موقع تمام این طرح‌ها میتونه که شکل دیگه به خودش بگیره. فرداد ممنونم از تو احمد صمدی، همکارم از برلین با ما. مارک روته دبیرکل ناتو از ادامه گفتگوها برای تمام شدن جنگ اوکراین استقبال کرده و گفته ترامپ تنها کسیه که میتونه بنبست مذاکرات صلح اوکراین روسیه رو بشکنه. امروز از بعضی از متحدان میشنویم که منابع بیشتری رو برای حمایت از اوکراین اختصاص میدن، از جمله کانادا، آلمان، هلند، نروژ و لهستان. در مسیر رسیدن به 5 میلیارد دلار کمک هستیم، اما باید بیشتر تلاش کنیم. تلاش‌های مداوم رئیس جمهور ترامپ را برای صلح تحسین می‌کنم. تنها یک نفر در جهان وجود دارد که توانست بنبست جنگ در اوکراین را بشکند و آن رئیس جمهور ترامپ است. او وارد این موضوع شد و با تیمش در این مورد کماکان کار می‌کنه. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو به ما پیوسته. آقای خلدی، در شرایطی دبیرکل ناتو از آقای ترامپ ستایش میکنه که به نظر میرسه اروپایی‌ها چاره دیگری جز توسل به آمریکا ندارن، اما از واشنگتن اون سیگنال سنتی که کاملا تمام قد پشت اروپا بیسته رو دست کم در این دوران زمامداری آقای ترامپ نمیبینیم. به نظر میرسه که تا اندازه‌ای داره سعی میکنه نقشی میانجیگر و وسط‌تر رو بازی کنه، هرچند با تمایل حالا بیشتر به سمت اروپا. خدمتتون تو میفرستم جناب فرزاد گرامی و خدمت همه بینندگان 24. 100% فرمایشتون درسته و همونجوری که دفعه پیش هم که در این مورد در خدمتتون بودم صحبت کردیم، پرزیدنت ترامپ در واقع داره سیاست به حد اکثر رسانی منافع آمریکا رو از این در واقع درگیری، از این جنگ توسعه میده، برخلاف بایدن که در واقع سیاستی رو در پیش گرفته بود که یک نوع بی‌طرفی مسلح بود. به نظر من تهدید پرزیدنت ترامپ مبنی بر اینکه موشک‌های تاماهاک رو در اختیار پرزیدنت زلنسکی قرار بده، برخلاف تصور بسیاری از ناظران، من معتقدم که اتفاقا اون تهدید کماکان در پشت صحنه مطرح هست و خود پرزیدنت ترامپ هم نقش پلیس بد رو بازی میکنه، هم نقش پلیس خوب رو، و آقای ویتکاف و کوشنر رو هم فرستاده برای اینکه ممارشات بکنن تا آستانه‌ای که روسیه رو بتونن بیارن سر میز مذاکره. ولی این رو هم نباید فراموش کرد، این رو هم در این قسمت به پایان برسونم خدمتتون، که اگر پرزیدنت ترامپ در دوره اول اروپایی‌ها رو وادار نکرده بود که تسلیحات خودشون، صنایع نظامی خودشون رو توسعه بدن، اروپایی‌ها در دوره بایدن موفق نمی‌شدن اون حمایتی که لازم بود از اوکراین بکنن. آقای مارک روته این رو میدونه. الان راین متال که مهمترین صنایع تسلیحاتی آلمان هست در بلغارستان، رومانی، لهستان، کشورهای اسکاندیناوی داره کارخونه میسازه، برای اینکه اروپایی‌ها میدونن که مسئله امنیت اوکراین مسئله امنیت جمعی اروپایی هست که ممکنه درش ایالات متحده آمریکا به صورت نظامی در صورت برخورد با روسیه مداخله نکنه.
به نظر میرسه که از دست دادن بخشی از سرزمین‌های اوکراین امروزی اجتناب ناپذیر خواهد بود در یک توافق آخری. اروپایی‌ها حتی اگر با ناخرسندی این رو بپذیرن میدونن که در طولانی مدت تهدید فدراسیون روسیه همچنان اونجا باقی خواهد موند. از اینجا به بعد چقدر فکر می‌کنید که احتمالاً اروپایی‌ها به دنبال یک اجماع داخلی برای تشکیل یک مقاومت نظامی در مقابل تهدید روسیه هستند در خارج از مکانیزم ناتو؟ این پرسشتون خیلی مهم هست، برای اینکه به نظر من ناتویی که ما باهاش برخورد خواهیم کرد همون جوری که ژنرال دوگل اومد فرانسه رو به محض اینکه فرانسوی‌ها مسلح شدن به در واقع بمب اتم و موشک‌های با کلاهک هسته‌ای، فرانسه رو از شاخه نظامی ناتو خارج کرد برای اینکه گفتش آمریکایی‌ها بیش از اندازه مسلط هستند به ناتو. ممکنه این اتفاق در مورد آمریکایی‌ها تحت زعامت پرزیدنت ترامپ هم بیفته، برای اینکه پرزیدنت ترامپ به هر حال نمیخواد جنگ جهانی سوم اتفاق بیفته. موضوع همون مسئله زمین هست که فرمودین. به نظر من آستانه تحمل اروپایی ها این هست که اوکراینی ها اون زمین رو در واقع تسلیم بکنن، برای اینکه الان روس ها میخوان حتی اون جاهایی که دست اوکراین هست هم اوکراینی ها بدن به روس ها، نه در استاتوس کو رو حفظ بکنن، برای اینکه آستانه تحمل اروپایی ها فروپاشی اوکراین هست و درسشون اروپایی ها از 1938 گرفتن. وقتی که چکسلواکی فروپاشید و صنایع نظامی اشکودا افتاد دست آلمان نازی، در واقع این به این معنی بود که کشورهای بالتیک عملاً افتادن دست شوروی به فنلاند حمله کرد و نهایتاً لهستان مورد حمله آلمان نازی قرار گرفت. اروپایی ها وقتی که من شبکه‌های تلویزیونیشون رو به خصوص شبکه‌های تلویزیونی کشورهای بالتیک رو نگاه می‌کنم، فنلاند رو نگاه می‌کنم، دقیقاً نگرانن که این اتفاق تکرار بشه. ما داریم وارد مرحله جدیدی از زندگی ناتویی میشیم که ایالات متحده آمریکا به صورت لوجستیکی و سیاسی پشت صحنه هست در کنار اروپا، ولی ایالات متحده آمریکا به هیچ وجه وارد جنگی نمیشه که از نظر پرزیدنت ترامپ منجر به جنگ جهانی سوم بشه و منظور آقای مارک روته هم همین هست که از وزنه پرزیدنت ترامپ استفاده بکنه که فقط استاتوس کو حفظ بشه، برای اینکه منجر به آستانه فروپاشی اوکراین که ممکنه اون وقت خطوط جبهه رو جلوتر بیاره، به دریای بالتیک برسونه، به فنلاند برسونه، به لهستان برسونه، اتفاق نیفته. این رو هم یادآوری بکنم، امروز اوکراین و اسرائیل با همدیگه دارن مذاکره میکنن درباره تهدید جمهوری اسلامی و دیروز آلمان شروع کرد سیستم پدافندی آرایسه اسرائیل رو نصب کردن در سطح آلمان که این سپر ضد موشکی 100% به لهستان و کشورهای بالتیک و اسکاندیناوی هم توسعه داده خواهد شد. بنابراین نقش اسرائیل و نقش جمهوری اسلامی رو در این پهنه وسیع‌تر نباید نادیده بگیریم. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. وزارت خارجه آمریکا اعلام کرده جایزه‌ای تا سقف $10 میلیون برای اطلاعات منجر به شناسایی یا مکانیابی 2 هکر ایرانی تعیین کرده. در این اعلامیه آمده فاطمه صدیقیان کاشی و محمد باقر شیرینکار متهمند به عنوان عوامل گروه سایبری شهید شوشتری وابسته به سپاه پاسداران در حملات گسترده به زیرساخت‌های حیاتی آمریکا در بخش‌های انرژی، مالی، حمل و نقل و مخابرات دست داشتند. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، چه میدونیم در مورد اقدامات اونها و تا چه اندازه تهدیداتشون جدی بوده برای صنایع زیرساختی آمریکا؟ فرداد مبهم هست، جزئیات آنچه که انجام دادن رو نمیدونیم، ولی به شکل کلی میدونیم که اقداماتشون خسارت‌های مالی فراوان زده به زیرساخت‌های ایالات متحده و اختلال گسترده ایجاد کرده. ولی اینکه در چه حوزه‌هایی، مثلا حوزه بانکی هست، ولی در کدام بانک، در کدام ایالت از ایالات متحده این اتفاق افتاده، اینها جزئیاتی هست که ما آگاه نیستیم. 3 ماه پیش هم 3 نفر دیگه بود که همین گروه پاداش
پاداش وزارت خارجه آمد 10 میلیون دلار تعیین کرد که اگر کسی اطلاعاتی داره بیاد در اختیار وزارت خارجه قرار بده. الان باز داریم می‌بینیم که برای 2 نفر این اتفاق افتاده، یک زن یک مرد، خانم صدیقیان، آقای شیرینکار، که گفته میشه اینها زیر اون گروه شهید شوشتری فعالیت میکنند. یکی از گروه‌های مهم وابسته است به سپاه پاسداران، نه به وزارت اطلاعات. چند سالی هست که جمهوری اسلامی آمد گروه‌های سایبری که زیر نظر وزارت اطلاعات کار می‌کردند رو پیوند زد به سپاه پاسداران. گروه‌های تازه‌ای متولد شدند که اون گروه‌ها تونستند اقدامات زیادی در این چند سال اخیر انجام بدن. یکیش که در فکر می‌کنم شهریور ماه زمانی که اوج مذاکرات در رابطه با غزه بود شنیدیم این بود که رفته بودند ایمیل یکی از کارمندان سفارت عمان در پاریس رو هک کرده بودن، از اون طریق به بقیه ایمیل های دیپلماتیک زده بودن، سعی کرده بودن حتی تا دفتر کار کسانی که در قاهره میانجیگری میکردند گفتگوها بین حماسی ها و اسرائیلی ها، تا اونجا اینها میخواستن نفوذ بکنن. ایالات متحده به جد دنبال این هکرهاست، بارها و بارها اسامیشون رو منتشر کرده، براشون پاداش تعیین کرده. از جمله همین 2 موردی که ما داریم راجبش میشنویم به دنبال این هستند که تمهیدی بیاندیشند، اطلاعاتی به دست بیارند که مقابله بکنند با کار این افراد. و یک نکته دیگر که اون هم به نظر جالب میرسه، بعد از جنگ 12 روزه و زمانی که ما شاهد حمله ایالات متحده هستیم به توسط هسته جمهوری اسلامی، بعد از اون به انتقام آنچه که ایالات متحده انجام داده چندین حمله سایبری گسترده جمهوری اسلامی با همین گروه شهید شوشتری سازماندهی کرده علیه زیرساخت‌های ایالات متحده که ما جزئیات زیادی از اون نمیدونستیم فرداد، مگر اینکه در همین گزارش‌های این شکلی که منتشر میشه به شکل خیلی کلی اخباری بیاد سالیان سال اسرائیل، جمهوری اسلامی، حالا منهای ایالات متحده با هم در یک جنگ سایبری هستند و جزئیاتش خیلی هیچ وقت رسانه‌ای و عمومی نمیشه. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. کانون نویسندگان ایران در بیانیه‌ای به مناسبت 27مین سالگرد قتل‌های زنجیره‌ای تاکید کرده پروژه سرکوب حاکمیتی برای طرد، حذف و کشتار آزادیخواهان هنوز ادامه داره و افزوده در مقابل دادخواهان هم از تلاش برای روشن شدن نقش و عملکرد همه عاملان و آمران این جنایات دست برنمی‌دارند. کانون نویسندگان ایران در فراخوانی از گلباران مزار محمد مختاری و محمد جعفر پوینده از اعضای کشته شده این کانون در ساعت 3 بعد از ظهر جمعه 14 آذر خبر داد. مختاری شاعر، نویسنده، مترجم و منتقدی بود که 12 آذر سال 77 کشته شد. پوینده هم مترجم، نویسنده و جامعه شناسی بود که 18 آذر در همون سال به قتل رسید. قتل‌های زنجیره‌ای دهه 70 بخشی از سلسله قتل‌های سیاسی بود که در اون نیروهای وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی شماری از نویسندگان، روشنفکران و فعالان سیاسی رو ربودند و کشتند. وزارت اطلاعات مسئولیت قتل این 2 نویسنده و داریوش و پروانه فروهر رو بر عهده گرفت، اما اعلام کرد گروهی از عوامل خودسر در قتل اونها دست داشتند. کانون نویسندگان ایران 13 آذر ماه رو به یاد محمد مختاری و محمد جعفر پوینده روز مبارزه با سانسور نامیده. هدف از این روز یادآوری مقاومت نویسندگان و فعالان آزادیخواه در برابر فشارها و محدودیت‌های حکومتی بر اندیشه و قلمه. سخنان محمد مختاری شاعر و مترجم کشته شده رو با هم بشنویم درباره سانسور و فشار بر نویسندگان. فشارها و سانسور جنبه‌های خیلی گسترده‌تر و فراگیرتری پیدا کرده، هم از نظر کتاب که ما بسیاری از ماها کتابمون همچنان اونجا گیر هست. من خودم یک کتابی، حالا این نمونه‌شم به عنوان فاکت من بگم، کتابی دارم به عنوان مثال هم میخوام بگم، کتابی هست به نام 70 سال عاشقانه. در اونجا حتی اینجور جمله هست که میگه شاعران و عاشقان معاصر به عشق واقعا زنده انسانی گراییدن. و این فقط یک جمله نیست، بحث کتاب اصلا اینه، ولی حتی این جمله رو مثلا میگن بایستی حذف بشه و برای نمونه های بسیاری 27 مورد شاید 43 صفحه‌اش باید حذف بشه. مجله ها حذف میشوند در روند آینده، من اینو احساس میکنم و برخی مطالب به طریق اولا از این مجله ها حذف خواهند. من خودم مطلبی داشتم به 3 مجله دادم چاپ نکردم، همشونم با عذرخواهی و حرمتی که خودشون دارن برخورد کردن و گفتن که ما قادر به چاپش نیستیم.
فرج سرکوهی، نویسنده و روزنامه‌نگار از فرانکفورت، به ما پیوسته. آقای سرکوهی، این قتل‌های زنجیره یکی از تاریک‌ترین فصل‌های سرکوب جمهوری اسلامی بوده و اما پایان این فصل نبوده. چقدر الان تفاوت داره نحوهی که امروز جمهوری اسلامی منتقدان و دیگراندیشان رو سرکوب میکنه با دهه 70؟ سلام می‌کنم به شما و بینندگان و گرامی باد یاد همه کسانی که در این قتل‌های سیاسی و کشته شدن، قتل‌های حکومتی که به غلط به قتل‌های زنجیره‌ای مشهور شده. ما می‌دونیم که خب این قتل‌ها یه برنامه‌ریزی وزارت اطلاعات بود، شورای امنیت دستورش داده بود که از سعیدی شیرجانی میشه نام برد، غفار حسینی، احمد میرعلایی، مجید شریف، محمد مختاری، محمد جعفر گوینده و داریوش و پروانه فروهر و پیروز پاپایلوانی و دیگرانی که در این قتل‌ها کشته شدن. در اون زمان خب برنامه اینها این بود که به اصطلاح خودشون مخالفین و منتقدین جمهوری اسلامی رو بکشن بدون که مسئولیتش به عهده بگیرن، اما در این حال به نحوی بکشن که دیگران این به قول خودشون که ما رو احضار می‌کردن به وزارت اطلاعات بفهمند که این یک پیام هست و بترسن و کاری انجام ندن، یعنی هم بسا یک چهره‌ای رو از بین ببرن، هم دیگران رو بترسونن که البته موفق نشدن. در دوران اخیر که شما اگه بخواید مقایسه بکنید، خب نوع مقاومت، نوع مبارزه روشنفکران، جنبش روشنفکری تفاوت پیدا کرده، حتی نوع مقابله مردم با اینا تفاوت پیدا کرده. در اون زمان هنوز مثلا کانون نویسندگان ایران، ما بودیم، همین فیلمی که نشون دادید از یک جلسات جمع مشورتی است که منم در اون بودم، در اون زمان هنوز خواست آزادی بیان و مثل لغو هر نوع سانسور به آزادی اندیشه و بیان به یکسان برای همه، که از خواستهای اصلی منشور کانون نویسندگان بود، در میان مردم رواج پیدا نکرده بود. هنوز به اصطلاح مبارزه مقابله مردم یا در واقع با رژیم هنوز در این حد نبود. حالا زمان عوض شده، مبارزه در حدودی توده‌ای شده، مردمی شده، همه‌گیر شده، جنبش‌های گوناگون، جنبش زنان، جنبش دانشجویی، جنبش کارگری، جنبش کارمندی، جنبش‌های دیگری وجود داره و در این حال نافرمانی مدنی در سطح گسترده‌ای وجود داره، در مثلا زنان در مقابل حجاب اجباری. بنابراین دیگه جمهوری اسلامی با یک گروه خاصی یا گروه معدودی مواجه نیست، اکنون با به اصطلاح مردم روبرو هست و بنابراین شیوه‌های سرکوبش رو داره سعی می‌کنه با این تنظیم بکنه. اما همچنان اگر نگاه کنید بخشی از یعنی بازداشت، زندان، خیلی بسیاری در زندانن، بسیاری بازداشت شدن، شاعر بسیار خوبی مثل بکتاش رو اینا در زندان عملاً کشتن. یعنی هنوز بسیار سرکوب خشن همراه با سرکوب بسیار فرهنگی دیگران ادامه داره، منتها تفاوتش این هستش که اکنون چون جنبش مردمی شده و این خواسته ها مثل خواست آزادی بیان، خواست دموکراسی، خواست و غیره گسترش پیدا کرده در میان مردم، دیگه به اصطلاح اون شیوه هاش رو باید، اون شیوه های قبلی کارایی نداره. یعنی شما دیگه با کشتن چند نفر نمیتونید دیگران بترسونید چون جنبش عمومی شده. بنابراین تفاوتی که پیدا کرده در واقع این هستش که عمومی شدن جنبش، مردمی شدن جنبش، کشتن یک یا چند نفر رو بی تأثیر کرده و کارکرد چندانی نداره. در اون زمان تا حدودی کارکرد داشت به سود. ولی فقط برای اینکه به اینم اشاره بکنم، اینطور نیستش که کشتار رو هم متوقف کرده باشن، حتی در خارج از مرزهای ایران از کسانی که به اشکال مختلف تلاش کردن به داخل ایران بیارن، حالا مکانیزم کشتنشون شاید فرق بکنه، یک روال ظاهری و قانونی مثل یک پرونده قضایی تشکیل میدن و بعد اعدام. نه ببینید، من عرض کردم رژیم جمهوری اسلامی اصولا همیشه و همواره خواهدم بود بر دو پای استوار خواهد بود، بر پای سرکوب فیزیکی که عبارت است از زندان، شکنجه، شلاق، کشتن، ترور و انواع دیگر به اصطلاح حذف فیزیکی، و سرکوب فرهنگی یا ایدئولوژی که بر مبنای انحصار و سانسور و تحمیل خودسانسوری و انحصاری کردن رسانه‌ها و در واقع قتل روزنامه‌نویسی و ژورنالیسم در ایران هستش. این شیوه را همیشه داره که ما اگرم نگاه همونطور که شما اشاره کردین، خب میکوشه افراد از خارج به ایران ببره، به شیوه‌های گوناگون اونجا بکشه. در داخل خود ایران من عرض کردم مثلا آبتین بکتاش و عملاً در زندان کشتند و شاعر بسیار خوب، عضو فعال کانون نویسندگان و فیلمساز بسیار خوبه و یا مثلا میکوشند که بترسانن، مثلا فرض کن حکم 1 سال زندان علیه جعفر آقای پناهی کارگردان خوب ما یا فشار فوق‌العاده بر رسول. یعنی این شیوهی که حذف بکنیم مخالفان رو، حالا چه حذف فیزیکی، هرگاه که موفق میشن حذف فیزیکی میکنن، یعنی کشتن، ترور،
زندانی کردن یا مثلا حذف فرهنگی، این شیوه ها رو ادامه میده. من عرض کردم که کارایی این شیوه ها دیگه، این شیوه ها کارایی نداره. یعنی در گذشته اینطور بود، در اون زمانهایی که مثلا قتل های سیاسی اتفاق افتاد، قتل مختاری و پوینده و اینا، که این میترسون دیگه عده‌ای رو که بسیار البته با پشتوانه برنامه‌ای مثل برنامه هویت یا روزنامه کیهان به خصوص با اون فشارهایی که میاردن عده‌ای رو میترسون. البته عده‌ای هم نمیترسیدن، مبارزه رو ادامه دادن، چون کانون نویسندگان نترسیدن، مبارزه رو ادامه دادن برای آزادی بیان، ولی کارایی داشت. اما اکنون این شیوه ها دیگه کارایی نداره و برعکس عمل میکنه. یعنی با هر خشونتی که اینا میکنن، با هر قتلی، با هر زندانی کردن، نارضایتی های مردم افزایش پیدا میکنه و شکاف بین مردم و حکومت بیشتر، عمیق‌تر و گسترده‌تر میشه. این به این دلیل هستش که جنبش مردمی شده، جنبش ضد جمهوری اسلامی. به این دلیل هستش که اکثریت مردم دیگه به اصطلاح به خصوص در جنبش زندگی آزادی به بعد دیدیم، در واقع دیگه این شکاف، این به اصطلاح هژمونی فرهنگی حکومت از بین رفته. اقتدار ترس که در این یکی از کارکردهای این قتل‌ها این بود که اقتدار ترس رو در ذهن مردمان بکارن. اقتدار ترس شکسته دیگه، با قتل و کشتن و ترور اینا نمیتونن اقتدار ترس رو برگردونن. این تفاوت رو من منظورم اینه. مردمی شدن جنبش مبارزه علیه جمهوری اسلامی که ما در قالب‌های مختلف می‌بینیم، از مبارزات صنفی دموکراتیک تا جنبش‌ها تا تظاهرات تا مثلا نافرمانی مدنی، سبب شده که اون به اصطلاح تیغ کشتن، سرکوب، زندان دیگه اون کارایی سابق رو که برای جمهوری اسلامی داشت نداره و به همین دلیل اینا تکرار میکنن که کاری جز این نمیتونن بکنن، اما دیگه به اصطلاح تیغشون تأثیر نداره. منظورم این. ممنونم از شما. فرج سرکوهی، نویسنده و روزنامه‌نگار از فرانکفورت. من از شما متشکرم. بعد از حملات هوایی نیروهای ویژه آمریکا به بازماندگان یک قایق مشکوک به قاچاق مواد مخدر در سواحل ونزوئلا، برخی سناتورها اون رو جنایت جنگی خونده و خواهان پاسخگویی پنتاگون شدند. پیت هگست، وزیر دفاع یا وزیر جنگ دولت ترامپ، متهمه که دستور حمله دوم رو در حالی صادر کرده که بازماندگان حمله اول در آب شناور بودند. آقای هگست این اقدام رو به مه جنگ نسبت داده و گفته در تصاویر بعد از حمله اول هیچ بازمانده‌ای ندیده بود. در همین حال کمیته‌های نیروهای مسلح سنا و مجلس نمایندگان تحقیقات رسمی را آغاز کردند و دموکرات‌ها خواهان استعفای فوری هگست شدند. خبرنگار اون مرضی حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضی، در اون ساعت‌های اولیه به نظر می‌رسید که آقای هگست خیلی هم خوشحال و خرسند از روند این حملات، اما بعد به نظر می‌رسه که متوجه شدن که چقدر میتونه عواقب حقوقی جدی داشته باشه. چه کار دارن میکنن الان در کنگره اعضای دو حزب برای بررسی اینکه دقیقاً چه اتفاقی در آبهای سواحل کارائیب افتاد؟ به نظر میرسه فرداد همون خوشحالی و خرسندی هم کار رو برای آقای هگست خراب کرد، به خاطر این یک پستی که در شبکه اجتماعی خودش منتشر کرد و شوخی کرد با کشتن افراد باعث شد که قانونگذاران آمریکایی به شدت شاکی بشن و قرار بود امروز آقای هگست اینجا بیاد کنگره و مورد بازخواست قرار بگیره. به دلایل نامشخص این برنامه به نظر میرسه که عقب افتاده. اما این آقای هگست همون روز اولی که اومد در کنگره و در سنای آمریکا که رأی اعتماد بگیره هم نتونسته بود رأی اعتماد بگیره. اگر یادمون باشه این آقای جی دی ونس بود که وساطت کرد و از اون رأی در واقع تساوی استفاده کرد و آقای هگست شد وزیر دفاع آمریکا. در تمام این ماه‌ها آقای هگست به صورت اوریج به گفته مطبوعات آمریکا هر ماه یک خرابکاری کرده. اول که بحث سیگنال گیت بود، بعد هم که در واقع یک بار آقای ایلان ماسک رو برده بود در یک جلسه بسیار فوق محرمانه در پنتاگون در مقابل چین و این موضوع هم خیلی رسانه شد و حالا هم این پالیسی کشتن همه، چیزی که مطبوعات آمریکا ازش یاد می‌کنن به این جهت که آقای هگست گویا دستور ثانویه داده که تمام سرنشینان یک قایق و 2 نفری که زنده مونده بودن داشتن دست و پا می‌زدن در یک قایق سوخته در واقع خودشون رو نجات بدن، با یک حمله مضاعف توسط پنتاگون کشته شدن. این موضوعی هست که به شدت در دست تحقیق است. اینها میخوان آقای هگست استعفا بده و به نظر میرسه که آقای هگست وضعیتش بسیار خراب است. اما یک موضوع دیگه مهم هست در کنگره آمریکا، بحث تغییر رژیم در ونزوئلا است. قانونگذاران آمریکا خصوصا در مجلس نمایندگان، من شنیدم از یکیشون آقای مور، فردی که جمهوری خواه است از ایالت آلاباما، و گفته دولت آمریکا باید دولت در ونزوئلا رو تغییر بده، کاملا آقای مادورو رو برکنار کنه. چرا؟ فقط به دلیل دوستیش با حکومت جمهوری اسلامی ایران. گفته همین دلیل کافی هست. اگر کشوری دوست جمهوری اسلامی هست نباید در حیات خلوت آمریکا حضور داشته باشه و به همین دلیل هم آقای ترامپ اگر لازمه
همه ریسک ها رو بگیره و برای تغییر رژیم در ونزوئلا اقدام بکنه. میدونیم که موضوعی هست که به شدت در روزهای گذشته داغ بوده، اگرچه در کنار موضع این عضو جمهوری خواه بعضی از جمهوری خواه هم مخالف هستن، یعنی در خود حزب آقای ترامپ هم اختلاف نظر وجود داره اینکه آیا واقعا دولت آمریکا باید رژیم رو در ونزوئلا تغییر بده یا خیر. خیلی ها میگن نباید انقدر پیشروی کرد، به این جهت که آمریکا خاطره خوشی از تغییر رژیم در خاورمیانه نداره و اون تکرار اشتباه نباید تکرار بشه. ممنونم از تو. مرضی حسینی همکارم در کنگره آمریکا. در کنگره برخی دموکرات‌ها از جمله سناتور کریس ون هالن اقدام وزارت دفاع آمریکا به رهبری اکست رو قتل فراغذایی و جنایت جنگی خونده و خواهان استعفای فوری اکست شدند. بنا به گزارش‌ها سناتور جمهوری‌خواه تام تیلیس هم گفته کسی باید پاسخگو باشه. دونالد ترامپ تاکنون از وزیر دفاع حمایت کرده، اما برخی جمهوری‌خواهان ارشد کنگره از جمله راجر ویکر و مایک راجرز وعده تحقیقات و نظارت ویژه در این پرونده رو دادند. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، خیلی اوقات در تنش‌های این چنینی معمولاً آقای ترامپ یا حتی آقای هکست شانه خالی میکنند و خیلی آرام سعی میکنن عبور بکنن. در این مورد خاص به نظر میرسه که دریافتن که موضوع خیلی جدیه، میتونه عواقب حقوقی بالایی داشته باشه. چطور هست معمولاً مکانیزم یک حمله این چنینی که خودش هم فی النفسه جنجالی هست، اما اگر واقعاً یک قایق کشتی متخاصم رو هم ایالات متحده بهش حمله بکنه و بعد بقایای اون دیده بشه، یا میتونن دوباره بهش حمله بکنن؟ قوانین ارتش چه میگه؟ سوال خیلی خوبی می‌پرسید. اصلا من یک سناریو ازتون براتون عنوان بکنم که در حالا اونایی که اگر دانشگاه افسری وست پوینت 4 ساله رفتن یا در دانشگاه مثلا در فلان دانشگاه بودن ولی به صورت افسر ذخیره بودن، بهش میگن ROTC، برنامه افسر ذخیره که بعداً بیان افسر بشن، یا کسایی که مثلا بعداً رفتن دوره 12 تا 16 هفته‌ای مدرسه مقدماتی افسری رو دیدن. افسر منظورم از ستوان 2 به بالاست، نه گروه بانانه، کسی که افسر ارتش نیرو دریایی، نیرو زمینی، نیرو هوایی، تفنگدار دریایی یا کوست گارد ساحلی میشه. یک سناریو رو برای شما نشون میدن، اتفاقا دقیقاً همینه. میگه اومدی قایقی رو زدی در آب و یه عده آدم‌ها در آب دارن حالا شناورن، آیا اجازه داری که دوباره به اینا تیراندازی کنه؟ و این رو به عنوان مصداق جنایت جنگی میشماره. آقای پیت هکست که من متاسفانه بارها هم گفتم خب شانسی وزیر دفاع شد دیگه، اون یک رأی شکن آقای جی دی ونس از همه کمتر رأی آوردیشون در سنا و واقعا از لحاظ سابقه آدم میتونه با خیلی از افراد کابینه ترامپ اختلاف حزبی داشته باشه، ولی ایشون بدون شک بی‌لیاقت‌ترین و نادان‌ترین و کم سابقه ترین و شاید بگم حزبی و تملق‌گوترین آدم این کابینه هست و واقعا وزارت دفاع، این وزارت عروض طویل واقعا به نظر من لیاقت بهتر از این داشت. اکثر وزرای دفاع ایالات متحده جمهوری خواه بودن، حتی در کابینه دموکرات ها چه آدمای لایقی بودن، ولی ایشون اصلا بحثش واقعا جداست. بی‌لیاقتی ایشون واقعا زبان زد خاصامه. ولی برگردیم سر قضیه که آیا جنایت جنگی هست یا نه. قانون جنگ، بس اون قانون به قول معروف بین‌المللی جنگ، آنچه که تعیین میکنه شما چجوری با اسرا رفتار بکنید، چجوری با مجروحین رفتار بکنید، برای هر دو طرف صادقه. چرا ما به این قوانین احترام میذاریم؟ چون میخوام سربازای خودمون اگر زخمی شدن، سربازها، تفنگدارها، ملوانان و خلبانان خودمون اگر زخمی شدن، اسیر شدن، مجروح شدن، همون احترام رو و همون حقوق رو اونها هم داشته باشن. حالا این موقع از دشمن القاعده است، داعش، اونها بحثش شده است، ولی خیلی موقع ایالات متحده با متخاصمینی درگیر بوده که اونها صرفا فقط نمیرن دیگه زخمی رو بزنن بکشن. به ایالات متحده اگر باهاش این کارو کردن، رفتن اونها رو به جرم جنایت جنگی تنبیه کرده. این کارو ما نباید بکنیم. این که شما یک هدفی رو به صورت ارزم بزرگ شما نظامی هدف قرار میدید، منهدم میکنید، هر کس که دیگه دستشو بیاره بالا بخواد تسلیم بشه، یا کسانی که در آب قوطه‌ور رو شناورن به عنوان هدف مشروع حساب نمیشن. تیراندازی مجدد برای کسی که خطری ندارد یا برای کسی که مجروحه مصداق جنایت جنگی است. حالا سوال اینجاست که آیا واقعا این فاکتورها اینجا صدق می‌کنن؟ از بی‌لیاقتی و نادانی پیت هکست بگذریم، خب برگردیم به وقایع روی زمین. سوال اینجا هست که آیا اتفاق افتاده یا نه. تحقیق خواهد شد. من اینجا از همه بیشتر نگران دریابد برادلی هستم که عرضم بزرگ شما ایشون فرمانده
نیروهای ویژه است که سوکامس میشه، نیروی قرارگاه مرکزی برای نیروهای عملیات ویژه که تازه به این پست منصوب شده. قبلا ارتش فنتن بود نیرو زمینی، ایشون الان دریابر نیرو دریایی آقای برادلی. باید ببینیم چه خواهد شد که آقای پیت هکست میخواد ایشون رو بندازه زیر تیل، میگه دستور ایشون داد، ولی مقام اصلی پنتاگون شما هستی. فرمان یا از رئیس جمهور اومده، وزیر دفاع داده به تیمسار، یا نه وزیر دفاع داده به تیمسار. درصد بله. ممنونم از شما. ممنونم آرش آرام شوقدان، کارشناس امنیت ملی، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.